الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. خیلی مواقع بوده است که به خاطر ترددی که داشتیم فرصتهای زیادی رو از دست دادیم. به خاطر شک و دو دل بودن در انجام فعلی خیلی از خیرها رو از دست دادیم، هم خیر دین هم خیر دنیا. تا حالا براتون پیش اومده که بدون اینکه کسی به شما بگه سراغ همسایه‌ای برید که نیازمند هستند و قبل از اینکه اونها درخواست کنند خودت پیشنهاد بدی که آماده‌ای به اونها کمک کنید؟ تا حالا شده دوستی که مسافر هست و خانواده‌اش نزدیک تو هست در غیاب اون مواظب خانواده‌اش باشی بدون اینکه از شما بخواد؟ تا حالا شده از خودتون برید به دنبال فقرا بگردید و کمکشون کنید؟ آیا بوده که همیشه سعی کنید که قبل از اینکه دیگران به شما سلام بدن سلامشون کنید؟ بوده برای کسانی که دوستشون دارید بهشون ابلاغ کنید قبل از اینکه اونها بگن اعلام کنید که شما رو دوست داریم؟ و دهها و صدها فرصت دیگری که وجود دارد از فرصتهای مادی و معنوی که می طلبد از ما که مبادر و پیش قدم و پیشتاز باشیم. موضوع ما همچنان در بحث مبادرت ورزی هست، ادامه صحبتی که هفته گذشته داشتیم. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ ابراهیم کیانی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون و از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. ممنونم که این فرصت رو در اختیار من قرار دادید و همچنین عرض سلام و درود دارم خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی. ان شاء الله که با مطالبی که مورد توجهتون قرار بگیره بتونیم در خدمت شما باشیم. بسیار متشکرم. ما بحث مبادرت رو صحبت کردیم هفته گذشته و تقریبا مفهوم اون، حقیقت اون چی هست رو و اهمیت اون رو مقداری شکافتیم. بپردازیم به نمونه های مختلفی که وجود داره یا صور و شکل های مختلفی که در بحث مبادرت هست رو بحث کنیم، هم اونی که در قرآن هست، در سنت هست، در تاریخ هست. نمونه های مختلفی که وجود دارد رو اشاره بفرمایید. من اجازه میخوام در آغاز سخنم اشاره به این آیه قرآنی داشته باشم که الله متعال میفرماید اولئک یسارعون فی الخیرات. اونها کسانی هستند که در نیکی ها میشتابند. جالب اینه که این مدح و تعریفی که از اینها شده همینجا خاتمه پیدا نمیکنه. و هم لها سابقون. همین موضوع پیشتاز بودن در انجام کارهای خوب و انجام خوبی ها که در قرآن و سنت مورد تاکید قرار گرفته. مسارعه نوعی مسابقه هست که کسی که در این مسابقه وارد بشه بازنده نیست. کسی که وارد مسابقه شتافتن به سوی انجام کارهای خوب وارد بشه او بازنده نیست. و هم لها سابقون، پیشتاز هست. ما اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رو به عنوان یک نمونه بارز در این مسیر می‌بینیم. ما در بحث تعریف‌های دینی و موضوعات دینی ارکان ایمان واضح و مشخص هست. در سوره پایان سوره مبارکه بقره تصریح میشه، در جای جای قرآن کریم تصریح میشه، در احادیث نبوی ارکان ششگانه ایمان میاد و کسی که این ارکان ششگانه رو بپذیره جز مسلمین به شمار میاد. جالب اینه که در عین حال ملاک و معیار پذیرش این ایمان به معنای اینکه بر منهج و روش درست باشه صحابه هستند. چرا؟ چون پیشگام بودن. الله متعال در آیه 137 سوره مبارکه بقره اینها رو همین گونه معرفی می‌فرماید: فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدُوا. ایمان تعریف مشخصی داره و کسی با پذیرش ارکان اون مؤمن شمرده میشه، مسلمان شمرده میشه. اما این که به درستی و به طور صحیح در مسیر ایمان باشه، در چارچوب ایمان اون فرد میگنجه. اما اینکه حرکت او حرکت رو به درستی باشه و حرکت رو به رشدی باشه در مسیر ایمان، باید در مسیر ایمانی باشه که صحابه قرار داشتن. چرا؟ چون پیشگام بودند در ایمان، چون گذشتند از همه آنچه که میتونستند داشته باشند،
اما به خاطر ایمان، به خاطر همراهی با رسول الله صلی الله علیه و سلم از بسیاری از داشته‌های خودشون گذشتند و پیشداز شدند و پیشگام شدند، از رضایت الهی برخوردار شدند. پذیرش ایمان و هدایت سایر ملت‌ها و انسان‌ها منوط و مشروط به قرار گرفتن در مسیر ایمانی صحابه رضی الله عنهم اجمعین شد. دلیلش آیه 137 سوره مبارکه بقره رو ذکر کردم. چرا که در مباحث دینی شک و تردید راه نداره. آنچنان که فردی که به سوی خوبی ها مبادرت می‌ورزه به خودش شک و تردید راه نمیده و به تأخیر نمی‌اندازه انجام کارهای خوب رو، در بحث صحابه هم همین گونه که چون شک و تردید به خودشون راه ندادن و همراه شدن با رسول الله صلی الله علیه و سلم، لذا الگو شدن در مسیر ایمان و پیشتاز شدند و این حقیقتی است که در قرآن کریم مورد تاکید قرار گرفته. لذا شخصی که به انجام کارهای خوب مبادرت می‌ورزه، او برنده مسابقه بزرگی هست که ارزشمندترین جوایز رو در نزد الله متعال دریافت خواهد کرد و در این مسیر بازنده‌ای نیست و بازنده کسی است که به انجام کارهای خوب مبادرت نمی‌ورزه و یا در مسیر کم میاره. ولی کسی که مبادرت می‌ورزه هم تصمیمش درست هست، هم حرکتش درست هست و نهایتاً به نتیجه هم میرسه. اولئک علی هدی من ربهم و اولئک هم المفلحون. ان الذين قالوا ربنا الله، مبادرت می‌ورزه به ایمان آوردن، ثم استقاموا، و استقامت می‌ورزه در لحظه مرگ و در همه شرایط فرشتگان و نصرت و معیت الهی با اوست و حزن و غم و اندوه او رو نمیگیره. ولی کسی که مبادرت نمی‌ورزه، اقدام به انجام کار خوب نمی‌کنه و در مسیر استقامت نمی‌کنه، او اساساً شخص پرنشاط و فعال و کوشایی به سوی حق و حقیقت و سعادت و رستگاری نیست. حتی موفقیت. من اگه به عنوان نمونه هایی که در قرآن کریم ذکر شده، من 2 تا نمونه یادم هست و تو ذهنم هست عرض کنم خدمتتون و جناب عالی دربارشون توضیح بفرمایید. یکی بحث مبادره‌ای که از حضرت یوسف بود، به اینکه مبادره کرد به اینکه اجعلنی علی خزائن الارض، که منو این مسئولیت رو به من بده، در حالی که حضرت یوسف نه اینکه به خاطر پست و مقام بلکه به خاطر خدمتگزاری و توانایی که در خودش میدید این مبادرت رو کرد و راه رو نشون داد. و دیگری حضرت موسی وقتی که دختران شعیب اومده بودند و داشتن گوسفنداشون رو می‌خواستن آب بدن که منتظر بودند اون چاه آب مردایی که اونجا بودن برن نوبتشون برسه و اینکه بدون اینکه کسی بهش بگه خودش رفت و این کار رو انجام داد. زندگی انبیا علیهم السلام سراسر مبادرت به انجام کارهای خوب و نیک است. لذا استاد شما یوسف نبی علیه السلام و موسی از پیامبران اولوالعزم رو ذکر فرمودید علی نبینا و علیه السلام. ولی ما می‌بینیم که در همین موضوع مبادرت ورزیدن هر کدوم از انبیا رو الله متعال ذکر کرده که مبادرت ورزیدند به انجام مسئولیت و مأموریتی که داشتند، کوتاهی هم نکردند، تا جایی که حتی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو دستور میده به اینکه فبهداه مقتده، به هدایت اونها اقتدا بکن. در سوره مبارکه فصلت آیه است که خیلی خیلی جلب توجه میکنه برای کسانی که میخوان در مبادرت ورزیدن به انجام کارهای خوب به آموزه‌های قرآنی توجه کنند. و من احسن قولا ممن دعا الی الله و عمل صالحا و قال اننی من المسلمین. نیکو گفتارتر از همه مردم اون کسی هست که به سوی الله دعوت میده، کار شایسته انجام میده، به مسلمانی خودش افتخار میکنه و الله رو بر نعمت اسلام شاکر و سپاسگزار است. او در حقیقت مبادرت کرده به انجام کارهای خوب. چرا؟ چون راه پیامبر صلی الله علیه و سلم و بلکه راه همه انبیا رو در پیش گرفته. این مبادرت ورزیدنی است که نمیشه این رو نادیده گرفت. چرا؟ چون بحث دین هست، بحث ایمان هست، بحث تقوا است، بحث هدایت و ارشاد هست و در حقیقت دین چون برنامه داره برای سعادت دنیا و آخرت انسان، بنابراین کسی که در این مسیر قرار میگیره و مفاهیم رو بیدرنگ از هر فرصتی استفاده میبره برای بیان مفاهیم، او در حقیقت
با این حرکت خودش، با این تلاش خودش جزو کسانی بوده که به سوی خیر و نیکی شتافته و دیگران را هم در این مسیر با خودش همراه کرده. که در همین موضوع در برنامه‌ای که هفته گذشته با بینندگان عزیز و گرامی همراه بودید، جناب عالی اشاره‌ای داشتید به آنچه که ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه در این مسیر انجام داد که اولا مبادرت ورزید به تصدیق و تأیید رسول الله صلی الله علیه و سلم و ثانیاً همزمان به سراغ دوستان خودش رفت و اونها رو هم فراخواند به این که مبادرت بورزند به ایمان آوردن به اسلام و به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. بسیار مهم هست این که ما بدونیم که چه فضیلتی عایدمون میشه و چه خیر و برکتی عایدمون میشه که این گونه توصیه شده است به این همه اعمالی که مبادرت بهش بورزیم. من میخوام حتی در بحث فردی یک حدیثی از رسول الله علیه السلام در بحث این که انسان در نماز خوندن پیشتاز باشه. لا یزال الناس یتأخرون حتی یؤخرهم الله. در این که کسی اینقدر از نماز دیر میشه تا خداوند، بعضی از مفسرین این حدیث، شارحین این حدیث میگن که اونی که در نماز تأخیر میکنه، همیشه تأخیر میکنه، خداوند در زندگی دنیا همون رو تأخیر میندازه. در بقیه اعمال صالح دیگه هم اینجوری هست و واقعا هم این گونه هست. یعنی وقتی که انسان، من این رو خودم دیدم و میدانم که وقتی که در نماز کسی رو میبینی که آخر از همه میاد، اول از همه میره، روز جمعه هم که میاد جاش جاییه که قبلا کفشا رو میذاشتن چون جا دیگه نمونده براش. وقتی هم در زندگی دنیاش نگاه میکنی، در رابطهش با خانوادهش نگاه میکنی، در کسب و کارش نگاه میکنی، در همه امورات دیگهش نگاه میکنی، همیشه در آخره. و اما تشویقی که پیامبر در صف اول نماز نموده باز هم در تفسیر همین مبادرت هست به نظر جناب عالی. دقیقاً همین گونه است، چرا که در معنای همین حدیثی که ذکر فرمودید هم در انجام سایر کارهای خوب در دنیا یعنی به جای اینکه پیشگام باشند در پایان قافله و کاروان حتی آدم‌های خوب هستند و در آخرت هم جزو کسانی هستند که با تأخیر وارد بهشت میشن، کسانی هستند که شتابان وارد بهشت میشن و کسانی هستند که خرامان وارد بهشت میشن. کسانی هستند که از همه درهای بهشت دعوت میشن بیاد داخل. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه نمونهش. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند کسی که روزه بگیره از دروازه ریان وارد بهشت میشه، کسی که اهل نماز باشه از دروازه بهشت، کسی که نام بردن دروازه های چنگانه بهشت رو که اهل اون عمل باشه. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه در حدیث میاد که سوال کرد آیا کسی که هست که این گونه باشه؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم خبر دادن که بله و تو از جمله اونها خواهی بود. و این نشون دهنده شتافتن فرد به سوی انجام کارهای خوب هست. ارزش‌های دینی، آموزه‌های دینی، هر کدوم از اونها این مفهوم رو در خودش داره و اساساً توفیق هست. پیامبر الهی اصلاح میکنه و مأموریت داره که اصلاح بکنه، اما توفیق رو از سوی الله متعال میدونه. در مبادرت ورزیدن چون شناخت هست، چون آگاهی هست، چون تصمیم درست هست، چون برنامه واضح و روشن هست، شکست درش نیست. به هیچ عنوان درش شکست نیست و ما از این جهت میبینیم که به هر یک از نمونه‌های تاریخی که نگاه میکنیم، انبیاء علیهم السلام، رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمودند که پیامبری حشر میشه و لیس معه احد، هیچ کی هم باهاش نیست. دعوتش رو اجابت نکردند. اون پیامبر چون وظیفه خودش رو انجام داده موفق هست. کسانی که دعوت او رو نپذیرفتند ناموفق هستند. پیامبر حشر میشه 1 نفر یا 2 نفر یا 3 نفر با او هستند. منظور من از این سخن اینه که کسی که انجام وظیفه میکنه، مسئولیت شناس هست، مبادرت میورزه به وظیفه‌ای که بر عهده او هست، منتظر نیست که مشوق‌های بیرونی و انگیزه‌های خارجی یا حتی مصالح شخصی و منافع شخصی او رو به انجام کاری وادارند. سوق بده. او خیر و خوبی رو، برنامه درست رو، کار خوب رو در امر دین و عقبای خودش، در امر دنیا و عقبای خودش
درست میدونه خودش میره و انجام دنبالش. میده، میره بله. دنبالش انجام بله. میده. بسیار متشکرم. توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، یک توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به برنامه مبادرت ورزی به عنوان یک اخلاق و یک صفت خوب. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث مبادرت ورزی، من جناب شیخ ابراهیم خیلی وقتی که به داستان حضرت موسی با دختران حضرت شعیب نگاه میکنم، نمونه این رو در روزگار خودمون فراوان داریم، فراوان هستن و زیاد هستن و ما در کنارش میگذاریم. خیلی مواقع هست که کمک کردن به انسانی که نیاز به کمک ما داره، فقط ما منتظریم کسی باید بهمون بگه که این کار رو انجام بده، باید تشویقی باشه ما رو تشویق کنه. اما کسایی که این صفت رو در دل خود دارن، در وجود خودشون این صفت هست، منتظر کسی نیستن. حضرت موسی رفت جلو به اون دختر گفت شما چرا اینجا منتظر هستید؟ گفتن که ما خلاصه پدرمون پیره، نمیتونه بیاد کار مثلا آب دادن گوسفندا رو و چروندن گوسفندا رو انجام بده. ما اومدیم و مردم زیادن، مردا زیادن سر اینجا آب میدن، منتظریم همه برن که خلوت بشه ما بریم آب بدیم. خب حضرت موسی میره جلو و به جای اونها این کار رو انجام میده بدون اینکه اصلا چشم داشتی داشته باشه و حالا بعداً چه اتفاقی افتاد، خداوند چه پاداشی بهشون داد، اون یه موضوع دیگریه. و حضرت موسی بدون هیچ انتظاری این کار رو کرد. امروز در جامعه ماها فرار میکنیم از اینکه کسی رو میشناسیم که مشکلات داره، اگه دیدیم ایشون اومد میگیم خودمون پنهان کنیم که این صاحب مشکلاته، مشکلاتی داره، همین که نشستیم شروع میکنه به طرح مشکلات خودش. ما هیچ به استقبال این که بریم خودمون اعلام کنیم بگیم مشکلت چی هست که ما کمکت کنیم، یا این مشکل تو رو من میتونم حل کنم برات، میتونم کمکت کنم، این کارو که هیچ نمی کنیم. اگه خودشم بیاد سعی میکنیم خودمون پنهان کنیم، گوشی تلفن رو خاموش، این فلانیه حتما میخواد چیزی درخواست کنه، گوشی تلفن رو ببند، راه رو ببند، باش ارتباط نگیر. و در حالی که خبر داریم، میدونیم که این انسان مسلمان، این برادر مسلمان، این خواهر مسلمان ما در یک مضیقه و سختی و تنگنایی وجود داره. حالا تنگنای مادی، تنگنای معنوی، اجتماعی، اقتصادی، هر چی که اسمش بذاریم. همینطور هم از خوبی ها و زمینه و پتانسیل انجام خوبی ها همواره زیاد بوده و هست. داستان موسی علیه السلام با دختران شعیب رو ذکر فرمودید که در قرآن کریم اومده. در مسیر این آدم با ماشین خودش میره، میبینه خواهر مسلمان خودش به عنوان مثال ماشینش پنچر کرده. خب چه اشکالی داره؟ بدون هیچ چشم داشتی، با رعایت آداب شرعی، با حفظ حشمت و حیا، انسان به خواهر مسلمانش، به برادر مسلمانش کمک بکنه. کار ظاهرا کار زیاد مهمی به نظر نمیرسه. آدم شاید با خودش بگه خب الان زنگ میزنه مثلا فلان پنچرگیری، فلان تعمیرکار و اینا، در صورتی که ازش این کار برمیاد. و خوبی چیزی نیست که در زندگی انسان گم بشه. فارسی زیاد مشهور هست که میگن تو نیکی میکن و در دجله انداز که ایزد در بیابانت دهد باز. واقعیت امر اینه که الله متعال همون طوری که در قرآن عظیم الشأن خودش در کلام خودش تصریح فرموده، پاداش نیکی ها و خوبی ها رو میده. همچنان که انسان کوچکترین عمل بدی رو که انجام بده میبینه. حالا اینکه الله متعال ببخشه یا نبخشه اون به خواست و اراده الهی بستگی داره و به رحمت و مشیت او. بله. شما جناب عالی بحث ماشین رو کردی و پنچر شدن اینا خیلی جالب. من در هفته‌های گذشته من خیلی صحرا میرم. در هفته‌های گذشته رفته بودیم صحرا و خیلی از جاده فاصله نداشتیم، ولی رفته بودم تو شنا، ماشینم توی شنا خوابیده بود، یعنی تقریبا دیگه تایراش داخل شنا بود و به شکل عادی هم نمیشه این رو بیرون آورد و کسی هم بلد نباشه شاید اصلا نتونه این کارو بکنه. ولی من چون کارم هست این رو میدونم، چند بار زیاد میرم میدونم این رو. ولی نقطه جالب اینجاست که چون نزدیک خیابون اصلی بودیم، ماشینایی که میگذشت شاید 5 نفر 5 تا ماشین رفتن برگشتن راه دیگر رو که ماشینت خوابیده میتونی درش بیاری یا کمک میخوای کمکت کنیم. خلاصه من هر بار که برای نمیتونم در بیارم و اصرار از اونها که
ما میخوایم کمک کنیم ماشین رو در بیار، بعد ما بله. میریم. مطمئن نیستیم که بعداً بشه در بیاری، بذار کمکت کنیم در بیاری. بس اینه که میگم 5 تا ماشین رفتن، همه جوانایی که شاید اگه شکل و قیافه ظاهریشون هم ببینی انتظار این چیزا رو ازشون نداشته باشی، ولی چون جامعه امارات جامعه‌ایه که این فضائل اخلاقی رو براشون جا انداختن، مبادرت به این موضوع خیلی عادلیه براشون، مبادرت به فعل خیر خیلی درشون زیاده. برعکس جامعه ما که میبینیم در جامعه دیگر این گونه نیست. شاید یک نفر ساعتهای طولانی یک بطری بنزین دستش هست و اینطوری تکون میده، یک بطری خالی دستش هست و تکون میده که کسی یکم بنزین بهش بده تو ماشین بریزه، و اما کسی نگه نمیداره براش و اون همچنان باید منتظر بمونه. این مقایسه‌ای که بین دو جامعه متفاوت و گوناگون داشتید دقیقاً تفاوت نهادینه شدن ارزش‌های همچون مبادرت ورزیدن در اون جامعه و بی‌تفاوتی در جامعه دیگر نسبت به این ارزش هاست. لذا جامعه‌ای که درش مبادرت به انجام کارهای خوب نهادینه شده، جا افتاده، جامعه پویایی هست. احساس سرور، احساس شادمانی، انسجام، همبستگی، با هم بودن، سختی ها و تلخی ها و ناکامی ها رو در کنار هم بودن از یک سو و در خوشی ها با هم بودن، این چیزی است که در آموزه های دینی مورد تاکید قرار گرفته و هم بر روح و روان خود فرد تاثیر میگذاره، هم تأثیرات مثبتی که بر سایر افراد. چرا ما در احادیث نبوی میبینیم که مثلا یک ارزشی مانند رعایت پیوند خویشاوندی و صله رحم ازش تحت عنوان برکت عمر یاد میشه و موجب افزایش عمر فرد میشه. واقعیت هم اینه که حتی در صدقه دادن جسم و پیکر انسان هم واکنش‌های هورمونی از خودش نشون میده، بنابر مقاله‌ای که بنده چند پیش در این رابطه خوندم، و این بیانگر تأثیر کارهای خوب هست که مستلزم شتافتن و مبادرت ورزیدن به انجام اونهاست. خیلی جالبه داستان حضرت موسی رو دوباره من میخوام برگردیم به این نقطه. بعد اینکه کاری رو که انجام داد، یه دعایی که اونجا مطرح میکنه خیلی جالبه، یا یک مناجات یالا بگیم. بعد از اون میگه ثم تولا الى الظل قال ربی انی احببت انی فرمود که لما انزلت الی من خیر رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. این جالبه که بعد از اون هم مسائل دیگری اتفاق میفته. احساس نیاز به انجام کارهای خوب، نعمتهای الهی و اینکه الله متعال زمینه‌های خیر رو زیاد قرار داده یک موضوع هست که حائز اهمیت توجه و از طرف اینکه انسان احساس نیاز بکنه به انجام این خیر که یک توفیق رو از الله بخواد. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، یک روز یک گونه و یک جور احساس و ابراز نیازمندی به الله متعال. منی که میخوام این کار خوب رو انجام بدم باید توجه داشته باشم که به انجام این کار خوب نیاز دارم، لذا توفیق رو هم باید از الله متعال بخوام. آیا این اظهار شادمانی نیست به اینکه خداوند توفیق بهش داد که تونست به اینها کمک کنه؟ قطعاً همینطور است. قطعاً همینطور است. اون لذتی که انسان در دلش احساس میکنه که تونسته موفق شده کار خیر رو به کسی انجام بده. چون بدون توفیق الهی اساساً انسان توانایی انجام کار خیر رو نداره و این که الله متعال این هدایت رو، این راهنمود رو از جهت ارشاد راه رو بهمون نشون داده، بله. ازش میخوایم و در این حال ازش میخوایم که توفیق هم بده که در این مسیر باشیم. انسان فردای قیامت وقتی که اعمال خودش رو میبینه، دنیا که چه بسا نتایج اعمال خودش یا بخشی از اون رو، نمونه‌های از اون رو میبینه، همین بشاشیت، چهره شاد و شادمانی که مثال زدید در چند جوانی که خواستن در اون مشکلی که برای شما با توجه به تجربیات شما مشکلی هم نبوده تجربه کردید، ولی واقعا احساس محبت. اگه کسی نمیدونست مشکل بود، دقیقاً مشکل بود. و در یک اولا اونجا بیابونه، من خودم تنها بودم، کسی دیگه همراهم نبود جز بچه ها نباشه، کسی دیگه ای که مردی باشه کمک کنه نبود، ولی با این واسه اینا خیلی اولا محترمانه و خیلی هم مبادرت از خودشون بود. من که درخواست نکرده بودم، گفتم ماشین رو ول کردم، گفتم بعد از اینکه خواستیم بریم در میارم. و همین هست که انسان
حس و احساسی بهش دست پیدا میکنه که شاید تا عمر داره این به عنوان یک خاطره خوب هر جا که موقعیتش رو پیدا بکنه بتونه ذکر بکنه. آنچه که موسی علی نبینا و علیه السلام انجام دادن دقیقاً از همین دست هست که از یک جهت ابراز شادمانی میکنه نسبت به این که یا الله شکرت که این توفیق رو به من دادی. چرا ما بعد از نماز میگیم اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک؟ همه اینها با توجه به اینکه توفیق الهی بوده، اما در این حال یک یادآوری هست برای نعمتی که انسان ازش برخوردار شده و فردی که مبادرت می‌ورزه به انجام کارهای خوب، چون این صفت در او نهادینه شده، از فرصت‌های مختلف برای انجام هر کار خوبی استفاده می‌بره و هر فرصتی رو غنیمت می‌شماره و اون رو از دست نمیده. در بحث مبادرت ورزیدن نمونه‌هایی رو که بخوایم مثال بزنیم از سیرت پیامبر اکرم علیه السلام بفرمایید. روایتی هست از عقبه ابن حارث رضی الله تعالی عنه که این بزرگوار میگه که روایت امام محمد ابن اسماعیل بخاری رحمه الله است. این صحابی بزرگوار رسول خدا صلی الله علیه و سلم ابو سروعه عقبه ابن حارث رضی الله عنه میگه نماز عصر رو پشت سر رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مدینه به جا آوردیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم سلام دادند، با شتاب و عجله از میان مردم گذشتند و به حجره های خودشون، به خونه خودشون تشریف بردند. صحابه تعجب کردند چی شد؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم نماز رو خوندند، با این عجله از مسجد رفتند به سمت منزل و منتظر بودیم. هر کسی قضاوتی میکرد که البته در روایت های دیگر میاد رسول خدا ففزع الناس من سرعته، براشون موجب نگرانی شد که چرا رسول خدا صلی الله علیه و با این عجله از میان مردم رفتند و به خانه تشریف بردند. فخرج علیهم، رسول خدا صلی الله علیه و برگشتند، بر اینها وارد شدند، از خانه بیرون اومدند و متوجه شدند که اینها از سرعت و شتاب رسول خدا صلی الله علیه و سلم نگران شدند. اون بزرگوار فرمودند ذکرت شیئا، من به یاد آوردم که چیزی از صدقات و اموال در نزد ما هست. فکرهت ان یحبسنی فامرت بقسمته، دستور دادم که بلا فاصله بدون هیچ تأخیری این رو تقسیم و توزیع بکنند. مبادرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به انفاق و توزیع اموال خیر در میان نیازمندان. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در انجام کارهای خوب هرگز درنگ نمی‌کنه. این نمونه ای از اون چیزی هست که ما در زندگی رسول خدا صلی الله علیه و سلم می‌بینیم و عقبه ابن حارث رضی الله عنه برای ما روایت میکنه. وگرنه به هر موردی از مواردی که در سنت نبوی وارد شده، این مبادرت ورزیدن رسول خدا صلی الله علیه و سلم به انجام کارهای نیکو بارز و نمایان هست. یکی دو تا مثال رو در بحث مبادرت‌های اجتماعی میگیم، میریم سراغ مسائل فردی و معنوی بیشتر. مسئله صلح بین اطراف مختلف متخاصمین به قول معروف، حالا زن و شوهر باشن، همسایه باشن، دو تا قوم و قبیله باشن، آیا این مبادرت به اصلاح بین الناس جزء فضائل هست یا باید منتظر باشیم خودشون به ما مراجعه کنن؟ انسان مسلمان برای خواهر و برادر مسلمان خودش همون چیزی رو میپسنده که برای خودش میپسنده. اگر مطلع شد که مثلا خانم و آقای مشکل خانوادگی با هم دارن، بدور از دخالت ناسالم و نادرست، بلکه با اصلاح و به قصد اصلاح و با برنامه مشخص و روشن، این حداقل کاری هست که انسان مسلمان آیا میشه از این آیه این مفهوم رو برداشت کرد که مبادرت به اصلاح بین مردم واجب هست و این طائفتان من المؤمنین اقتتلوا فاصلحوا بینهما؟ آیا این امر به این هست؟ آیا این امر اصلا متوقف بر این هست که مردم بیان بخوان از ما یا بدون اینکه از ما خواسته بشه؟ خودمون به متوقف بر درخواست نیست، بلکه مبادرت باید کرد. و با توجه به اینکه در آیات در این آیه به عنوان رویارویی دو گروهی از مسلمان ها به عنوان یک پدیده نادرست
هیچ تسریبی نشده که اونها بخوان. چرا که در اون شرایط چه بسا اونها نخوان، چون خودشون اصل رو دعوا میکنن و شرایطی نیست که اونها خواستار و خواهان همچین چیزی باشن. لذا وظیفه انسان مسلمان هست در شرایطی که کسی دیگری به انجام این کار روی نمیاره نسبت به این کار مبادرت ورزید. اینجا یه نکته مطرح میشه که ما هم نباید بگذاریم در بحث مبادرت ورزیدن خیلی مهمه که شرایطی پیش اومده که کاری از ما ساخته هست، بعد بگیم خب ببینیم که دیگران چه میکنن، همسایه ما در قبال این موضوع چه خواهد کرد. این مبادرت ورزیدن نیست. درسته که انسان در هر کاری باید سبک و سنگین بکنه، اما در اون کاری که خوبی اون، خوب بودن اون واضح هست، تأخیر کردن و درنگ کردنی که خارج از بحث سبک و سنگین کردن کار هست و سنجیدن کار هست، اون رو من نمیگم، اون جزء مبادرت هست. تأخیر و درنگی که فرصت رو از انسان سلب بکنه برای انجام اون، این در معنا و مفهوم مبادرت نمی‌گنجه. بله، بسیار متشکرم. تا خود دیگری می‌کنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید و بخش پایان صحبتمون در باب نمونه‌هایی که در بحث مبادرت به خیر وجود داره. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در بحث مبادرت به اعمال خیر، بادروا بالاعمال فتنا یا بادروا بالاعمال، قبل از اینکه خلاصه عمرتون به پایان برسه یا موارد دیگری که ذکر شد، آیا امر به معروف و نهی از منکر باید با مبادرت باشد یا با دستور؟ این برای انجام این کار همین کافی است که انسان مسلمان توجه داشته باشه که این دستور الهی است. انسان مسلمان به دستورات الهی از این منظر نگاه میکنه که حکم و فرمان پروردگار عظیم و کبیر و متکبری است که باید فرمان او به اجرا در بیاد. مثال میزنم، در یک محیط آموزشی، در یک دبیرستان، اگر مدیر مدرسه یک دستوری بده و دستوری عمومی باشه که به عنوان یک تکلیف مدرسه ازش یاد نشه، یعنی اگر تعدادی از دانش آموزان نسبت به انجام اون اقدام بکنن، تکلیف از دیگران برداشته بشه، یا حتی یک کار داوطلبانه باشه. پیامبر تبدیل کرده جامعه رو، تمثیل کرده به یک قایق، یک کشتی که همه سوار اون، دو طبقه داره. دقیقاً. یکی عده‌ای پایینن، عده‌ای بالا. اونایی که پایین این سوراخ میخوان ایجاد کنن. آیا بی تفاوتی دیگران به نفعشون هست؟ نه، بگن که ما که آب داریم، ما به اینها کاری نداریم، نه، خودشون بکنن. نتیجه چی میشه؟ همه با هم غرق میشن. اما در یک نظام آموزشی، یک مدرسه، اون دانش آموز موفق دانش آموزی هست که حتی نسبت به برنامه هایی که خارج از برنامه درسی است، فوق برنامه هست، اقدام میکنه. در مسابقات علمی، در مسابقات هنری. انسان مسلمان در جامعه همین گونه هست. اما در موضوع امر به معروف و نهی از منکر همین کافیه که الله متعال میفرماید باید از شما گروهی باشد، ولتکن منکم امة یدعون الی الخیر و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. چرا انسان جزو اون امتی نباشه که به سوی خوبی ها دعوت میدن؟ خوبی هایی که این نوع رفتار، این چنین عملی او رو در صدر بهترین انسان ها قرار میده، با طمع به رحمت الهی، با امید به رحمت الهی. لذا مبادرت ورزیدن مصداق بارزش امر به معروف هست، مصداق بارزش نهی از منکر هست، چون درش خیرخواهیه، درش اقدام هست، درش حرکت هست، درش تلاش و تکاپو هست و میتونه مرارت هایی باشه که انسان به جان بخره، اما موفق باشه به خاطر اینکه در این عرصه وارد شده و توفیق الهی رو ازش استفاده کنه. و این از ویژگی های چهارگانی هست که انسان رو از خسران و تباهی بیرون میاره و در مسیر سعادت و رستگاری قرار میده. بله، بسیار جالب. در بخش پایانی میپردازیم به مبادرت به اعمالی که بسیار ضروری، بسیار الزامی هستند و به تأخیر انداختن اون بسیار خطرناک است، هم در بعد عبادی و معنوی انسان و هم در بعد شاید شخصی و برگرده به یک شخص، نه اینکه کل جامعه.
مواردی از این دست اگر مثالهایی وجود داره، مخصوصا مسئله توبه و موارد دیگری که اگر هست. در بحث توبه الله متعال به صراحت در سوره مبارکه نساء بیان می‌فرماید انما التوبة علی الله للذین یعملون السوء بجهالة ثم یتوبون من قریب. الله متعال پذیرش توبه کسانی رو که از روی ناآگاهی مرتکب کار بدی میشن، ثم یتوبون من قریب، بلافاصله خیلی زود توبه میکنن. تأخیر توبه، آیا اولا مبادرت به توبه، عجله کردن در توبه یک واجب هست. بله. یک واجب هست و شرط پذیرش توبه هم هست. چرا که توبه رو الله متعال تواب هست، پذیرش توبه رو قرار داده تا وقت مشخصی، یک زمان هست، یک فرصت هست برای انسان. برای عموم انسان ها تا وقتی هست که جان به گلو میرسه، ما لم یغرغر. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در و ما هم نمیدونیم کی این لحظه نمیدونیم کی هست. در نتیجه فرعون نمونه بارز به تأخیر انداختن توبه است. فرعون خیلی چیزها رو خیلی خوب میدونست، اما تجبر و تکبر او رو به کتمان حق واداشت. نهایتاً توبه کرد، گفت به پروردگار موسی ایمان آوردم. الان و قد عصیت، دیگه دیر شده. آیا قبل از این کل زندگیت رو با عصیان، با طغیان، با نافرمانی سپری کردی، حالا چون فرصت تموم شده بود؟ یا بروز نشانه های قیامت، او یأتی بعض آیات ربک، اونجا که دیگه برسه، اون وضعیت که برسه، دیگه توبه پذیرفته نمیشه. اما توبه کسانی پذیرفته میشه که در زمان توبه، ثم یتوبون من قریب. بعضیا همین رو گفتن که در زمانی که دروازه پذیرش توبه بسته نشده. بعض در مثال فارسی میگن خیلی زود دیر میشه. دقیقاً. و واقعا مواردی پیش میاد که خیلی زود دیره، خیلی دیگه دیر شده. باید حتما مبادرت کرد و تأخیر نکرد و درنگ کردن در خیلی از موارد همراه است با از دست دادن فرصت‌های بسیار عظیم. مخصوصا بحث توبه رو اشاره فرمودید. من میخوام برم سراغ وجود پدر و مادر و خدمتگزاری به اونها قبل از اینکه دیر بشه. شاید خیلی ها توی دنیایی که ما زندگی میکنیم حسرت همین رو دارند که لیوان آب خنکی رو در اختیار پدر قرار بدن، در اختیار مادر قرار بدن. چون زمانی که پدر و مادر در قید حیات بودن، شاید حتی این کار رو کرده، ولی چون ارزش این کار رو میدونه، الان شده برای او یک حسرت، یک آرزو. باید با اونها نشست، درد دل اونها رو شنید. لذا قبل از این که این فرصت از دست بره، لذا قبل از این که این موقعیت رو انسان از دست بده، انسان هیچ وقت اشباع نمیشه از این که بگه خیلی خدمت کردم، خوشحالم از این که پدرم یا مادرم از دنیا رفت و من خدمت زیاد چون در برابر خوبیانا هیچی نیست. باز هم کمه، هیچی نیست. بله. در برابر خدمت پدر و مادر، انسان اگر مثل برده زرخریدشون در اختیارشون باشه، باز هم برای اونها کاری نکرده. و جالب اینه که در این مسیر، چون در اوج و رأس حقوقی قرار داره که الله متعال تحت عنوان حقوق الناس بر انسان واجب قرار داده. و قضی ربک الا تعبدوا الا ایاه، اونطوری که انسان باید به سوی الله برگرده با ایمان آوردن و توبه کردن تا و او رو تنها عبادت کنه. در بحث حقوق الناس همینه. بلافاصله بعد از حق الله تعالی بیان می‌فرماید که به پدر و مادر نیکی کردن، و این ممکن و میسر نیست مگر با این فهم، با این شناخت، با این حس، با این شعور، با این آگاهی که هر آن ممکنه من این فرصت رو از دست بدم، خودم بمیرم یا این نعمت‌های نازنینی که بهترین نعمت و نزدیکترین افراد به انسان هستن، اینها رو من از دست بدم. چرا در آموزه‌های قرآنی و نبوی به رعایت حق پدر و مادر، نکته اینجا به ذهنم رسید، بعضیا مثلا براشون این توانایی وجود داره که هزینه حج پدر یا مادر رو تامین بکنن. بله. میگه نه، من سال دیگه این کار میکنم. هزینه بعضی ها منتظر میمونن که مثلا مادر بگه که فرزندم من مثلا 1 میلیون تومان پول نیاز دارم. این فرزند نیکوکار نیست. این فرزند مبادرت به انجام کارهای خوب نکرده، بلکه بره سراغ مادر، در اختیار مادر قرار بده. مادر من
این در خدمت شما، در اختیار شما، هر چقدر که لازم دارید ازش استفاده بکنید. این خوبی هست، نه اینکه مادر احساس نیاز، بخصوص با توجه به عزت نفسی که مادرها دارن، پدرها دارن، شاید نیاز خودشون رو نگن، ولی انسان نباید ازشون این خوبی رو دریغ بکنه، ولو اینکه لبخندی باشه، ولو اینکه نگاه محبت آمیزی باشه، همه اینها ارزشمنده. حتی منی حسرت خیلی از گفته ها به دل آدم میمونه. شاید پدر و مادر انسان منتظرن که بگی دوستشون داری، فرزندت منتظر بهش بگی دوستت دارم، همسرت منتظر بهش بگی دوستت دارم. یک کلمه هست ولی این کلمه چقدر وزن داره و چقدر انرژی میبره. من یک داستان رو خوندم، یه داستان واقعی هست که میگه زن و شوهری که مدت 20 سال با هم زندگی میکردن و خلاصه زن مریض میشه، یک مریضی بسیار سخت میگیره و خلاصه دیگه میفته زنه. مردم انسان چیه، یه موتورسیکلت داره و دورگرد داره میگرده و وسایل میفروشه، وسایلی که تو 2 تا خورجین گذاشته و میفروشه و درآمدش از اینه. وقتی زنش اینجوری میشه، مرده میاد به زنش میگه بیا برام دکتر، با همون موتور میگه پشت خودش سوارش میکنه و بهش میگه تا حالا چنین کاری رو نکرده تو عمرش، تا حالا به زنش نگفته دوستت دارم، تا حالا هیچ حرف محبت آمیزی به زنش نزده. و بعد از اینکه این اتفاق میفته، حالا هم زن شرمش میشه که تا حالا این کار نکرد، چطوری جلو همه همسایه بیا پشتش سوار بشه از این حرفا. میشینه میگه محکم بشین، میگه خب چطوری بشینم؟ میگه منو بغل کن، میگه منو از پشت بغل کن. زنه خیلی شرمش میشه این کار رو از پشت زن شوهرش رو بغل کنه، شرمش میشه، ولی همین کار تو عمرش این کارو اینجوری نکرده، این کارو میکنه، احساس محبت میکنه، احساس توجه راحت میکنه، وسط رو میگه برگردیم خونه، حالم خوب شده، حالم خوب شده. شبیه این آدم‌های زیادی هستن اطراف ما که محتاج یک مبادرت از طرف ما هستن. مبادرت ببرزیم، بهشون بگیم که دوستشون داریم و مورد رعایت و توجه ما هستن. و این چقدر به نهادینه سازی محبت در جامعه و انسجام و به همپیوستگی و همبستگی جامعه کمک میکنه. بله. در جامعه‌ای که هر کسی درگیر روزمرگی های خودش هست. بله. بحث مبادرت کردن به اعمال خیلی که شخصی هست، مثل استغفار، ذکر، بقیه مسائل دیگر. لحظه لحظه عمر انسان مانند جوی آبی است که جریان داره و میگذره. زندگی ثانیه ها، دقایق، ساعت ها، روزها، ماهها و سالهایی است که انسان در اختیار داره. عرب عمر رو به شمشیر تشبیه میکنه که اگر از بکار نگیری بریده میشه، میبره، تموم میشه و میره. بله. زندگی انسان همین گونه هست که اگر قدرش رو ندونه و در کار خوب صرف نکنه، چه بسا در کار بد صرف بشه. و کمش اینه که اون چیزی که در فارسی میگن تلف بشه، به بیهودگی، مثل شخص اون چیزی که به طور عامیانه گفته میشه علافی که هیچ برنامه‌ای در زندگی خودش نداره. لذا فردای قیامت که نتیجه یک سبحان الله گفتن رو در بهشت میبینیم، درختی در بهشت میشه، چرا در دنیا کوتاهی بکنیم؟ ذکر و یاد الله متعال که رکن دوم اسلام بعد از شهادتین که نماز باشه، بر اساس اون مشروع شده و اقم الصلاة لذکری. لحظه لحظه الله رو یاد بکنیم تا از جمله کسانی باشیم که الله رو زیاد یاد میکنن، بندگان خوب الله که در قرآن ستوده شدن. و ذکر و یاد الله متعال با اطاعت اوست، با بندگی اوست. از جمله مبادرت ورزیدن به اذکار و اورادی که انسان بر زبان میاره. خوندن آیت الکرسی، نماز خونده، بعد از نماز فرض آیت الکرسی رو بخونه. بین او و بهشت هیچ فاصله نیست مگر مرگ. بله. بسیار متشکرم از حضور شما جناب شیخ ابراهیم کیانی. و اما بحث مبادرت ورزی، منتظر نباشید که بهتون بگن بلند شو برو نماز بخون، منتظر نباش که بهت بگن قرآن بخون، منتظر نباش که بهت بگن ذکر بکن، منتظر نباش خواهر مسلمان که بهت بگن حجاب بده، حجاب بکن.
همه اینها اعمال خیری هستند که بسیار آسان در اختیار ما هستند و اجر فراوانی رو برای ما میارن. منتظر این نباش که دیگری سلام کنه، شما سلام کن. منتظر نباش دیگری به تو اظهار محبت کنه، اظهار محبت کن. خیلی موارد هست که ما فرصت ها رو از دست دادیم. اغتنام فرصت ها، غنیمت شمردن فرصت ها همیشه تکرار نمی شود. باید این فرصت ها رو غنیمت شمرد، چه در امور دین و چه در امور دنیا. کارهای امروز رو هرگز به فردا نینداز، همین الان انجام بده. نقطه آغاز و شروع موفقیت و تغییری در زندگی شما این هست که الان کارتو انجام بده، همین الان. و اونی که در گذشته بوده رو با یک توبه قطع کن و شروع کن از جدید. مبادرت ورزی سر موفقیت و پیروزی هست در همه میدان ها، چه در میدان دین یا دنیا، چه در میدان مادیات و اقتصاد یا در میدان معنوی و ایمان. همه اینها رو من به شما توصیه می کنم و امیدوارم که تونسته باشیم در این برنامه جدیدی رو به زندگی شما اضافه کرده باشیم. تا برنامه دیگر هم شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.